برای بافت این کلاه هودی زیبا من از نخ پاپاتیا باتیک که اسپورت و چند رنگ هست و قلاب شماره 4 استفاده میکنم. میخوام بافتم حالت شل داشته باشه، به خاطر همین از قلاب شماره 4 استفاده میکنم. خب برای شروع کار اول در مورد سایز بندی بهتون بگم که شما باید از قسمت نوک بینی تا گودی گردن رو اندازه بزنید. برای خانوما اصولا این اندازه یه چیزی بین 19 تا 20 سانت میشه. برای آقایون حدود تقریبا مثلا 22 سانت میشه. برای بچه‌ها هم که دیگه متغیره دیگه، چون بچه‌ها خب سن و سالشون متفاوت هست. این کاملا اختیاری هم هست. شما میتونید کوتاه‌تر ببافین یا این قسمت رو بلندتر ببافین، ولی در کل نحوه اندازه‌گیریش به همین روشه. اگر بخواین که حالت یعنی روی بینی رو هم پوشش بده، پس از قسمت نوک بینی تا گودی گردن رو ما اندازش رو در میاریم و میبافیم. این من میخوام اندازه 19 سانت زنجیره بزنم. دقت کنید به اندازه 19 سانت باید زنجیره بزنید، نه یعنی به اندازه مثلا 19 تا زنجیره بزنید. این بافتتون اشتباه میشه. پس باید به سانت زنجیره بزنید که اندازه‌گیری درست در بیاد. خب شروع به زدن زنجیره ها میکنیم. زنجیره ها رو تقریبا یک دست ببافین، یک گره خفت میزنیم و شروع به زدن زنجیره ها میکنیم. خب من زنجیره ها رو میزنم به اندازه 19 سانت. ببینید زنجیره ها رو یک دست ببافین. ببینید دوستان من به اندازه 19 سانت زنجیره زدم. ببینید زنجیره رو روی زمین قرار بدیم و متر رو هم کنارش قرار بدیم. زنجیره رو خیلی نکشید که سایز بندی درست در بیاد. خب حالا اینجا رو دقت کنید. ما یه لحظه ببخشید. زنجیره آخر رو که بافتیم دستمون رو روی زنجیره آخر قرار میدیم. ببینید زنجیره آخر ما هست، دستمون رو روش قرار میدیم، 2 تا زنجیره اضافه میزنیم، نخ رو دور قلاب میندازیم و برمیگردیم روی همین زنجیره که دستمون رو روش گذاشتیم. شروع به بافت پای متوسط میکنیم، یعنی نخ رو از داخل زنجیره در میاریم، سرشت نخ روی قلاب به صورت همزمان یکی میشن. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم روی زنجیره بعدی، یه نخ در میاریم از داخل زنجیره، حالا سرشت نخ روی قلاب به صورت همزمان یکی میشن. این میشه بافت پای متوسط که ما توی این رنج روی تمامی زنجیره های شروع بافتمون به این صورت بافت پای متوسط میبافیم. خب من روی زنجیره ها بافت پای متوسط بافتم. بافت ما به صورت رفت و برگشت است. برای رج برگشت 2 زنجیره میزنیم، نخ رو دور قلاب میندازیم و کار رو به این صورت میچرخونیم. ببینید از همینجا، یعنی اولین پایه‌ای که می‌خوایم ببافیم همینجا هست. قلاب رو به این صورت وارد بافت می‌کنیم. این یه رشته نخی که به سمت بیرون بافت هست این رو می‌گیریم و به صورت بافت پای متوسط دوباره می‌بافیم. دقت کنید حتما باید این یه رشته نخ رو بگیرین و ببافین. یعنی به جای اینکه ما قلاب رو زیر این 2 رشته نخ ببریم، زیر 2 تا گندمی ببریم، وسط 2 تا گندمی میبریم و این رشته نخی که به سمت بیرون بافت متمایل هست رو به صورت بافت پای متوسط دوباره میبافیم. خب این رج رو هم به این صورت ما کاملش میکنیم. خب من رسیدم به انتهای رج. ببینید آخرین پایه‌ای ما، یعنی توی رج دوم، میشه 2 زنجیره‌ای که ما از رج قبل بافتیم. میایم روی زنجیره دوم این یه رشته نخ رو میگیریم و دوباره به صورت بافت پای متوسط این رو هم میبافیم. حتما پایه ها رو بشمرین، یعنی توی رج اول هر تعداد پایه‌ای که دارین توی رج دوم و مابقی رج ها باید همون تعداد رو داشته باشین. خب برای رج بعد 2 زنجیره میزنیم، چون بافت پای متوسط هست 2 زنجیره میزنیم، نخ رو دور قلاب میندازیم و به این صورت کار رو میچرخونیم. از همینجا اولین پایه رو به صورت شیاری و بافت پای متوسط کامل میکنیم. کل بافت ما به صورت بافت پای متوسط هست و حتما هم این یه رشته نخ رو بگیرین و ببافین. به همین صورت ما بافت رو به صورت رفت و برگشت میبافیم تا اندازه‌ای که این قسمت زمانی که وصل بشه از روی سر به راحتی بتونیم بپوشیمش.
یعنی به راحتی وارد سر بشه. البته این حالت کش باف هم داره، پس تعداد رچه ها رو خیلی زیاد نبافیم. خب ما به این صورت این قسمت رو میبافیم. چند رچه که ببافیم مدل خودش رو کاملا نشون میده. به این صورت میشه. خب عزیزان ببینید من این قسمتی که مربوط به یقه هست رو بافتم. این حالت کشسانی داره و بافتی که من بافتم به اندازه 44 سانت شده. خب حالا باید دو قسمت کار رو به هم وصل کنیم و این قسمت بالای کلاه رو شروع کنیم. ببینید برای وصل کردن از سمت رو به رو، یعنی اینجا، ما باید کار رو وصل کنیم. خب قلاب رو ما وارد دو تا زنجیره که داریم وارد زنجیره دوم میکنیم. نخ رو از داخل زنجیره و از داخل نخ روی قلاب عبورش میدیم. اینجا از سمت خودمون، بافتی که سمت خودمون هست، یه رشته نخ از این طرف میگیریم و از سمت رو به رو بعد دو تا رشته های نخ رو به هم وصل میکنیم به این صورت. خب ما قسمت ها رو به این روش به هم وصلشون میکنیم. خب من این قسمت ها رو به هم وصل کردم. حالا نخ رو یک مقدار آزاد کنید، کار رو پشت رو کنید به این صورت و نخ رو هم از داخل بافت خارج کنید، یعنی بیاریم به سمت روی بافت. الان اینجا قسمتی هستش که ما بافت رو به هم وصل کردیم. از همینجا ما دوباره کار رو شروع میکنیم. الان این 2 تا پایه که من بافتم شکافته شد، اونا رو ببافم. خب حالا برای بافت مدل ما از همینجا کار رو شروع میکنیم. مثل قسمت یقه که بافتیم بافت پای متوسط داریم. خب برای شروع کار 2 زنجیره میزنیم. 2 زنجیره معادل با بافت پای متوسط هست. اگر 3 تا زنجیره بزنیم معادل با بافت پای بلند هست. خب میایم یک مقدار جلوتر یک دونه پای متوسط دیگه میبافیم به این صورت. دوباره یک مقدار میایم جلوتر یه دونه پایه متوسط. برای بافت پای متوسط هم ما نخ رو دور قلاب میندازیم، قلاب رو وارد بافت میکنیم. حالا 3 رشته نخ روی قلاب رو به صورت همزمان با هم یکی میکنیم، یعنی داریم از لبه بافت پایه میگیریم که مدل رو برای قسمت کلاه شروع کنیم به این صورت. من سایز قلاب رو تغییر نمیدم، با همین سایز 4 بافت کلاه رو هم شروع میکنم، چون میخوام کلاه هم حالت شل داشته باشه، نمیخوام خیلی بافتش منسجم و سفت بشه. خب ما از دور تا دور بافت به این صورت پایه میگیریم تا این قسمت. خب ببینید از دور تا دور بافت ما پایه گرفتیم و بافتیم، رسیدیم به سر رجمون. بافت به صورت رفت و برگشت. برای رج برگشت 2 زنجیره میزنیم، نخ رو دور قلاب میندازیم، کار رو میچرخونیم. دقت کنید از اولین پایه، یعنی از همینجا، این رشته نخ بیرونی رو میگیریم و به صورت بافت پای متوسط میبافیمش. کل بافت ما هم یقه هم قسمت کلاه به صورت بافت پای متوسط هست. حالا قسمت کلاه رو هم ما مثل قسمت یقه باید از لوپ بیرونی ببافیم، یعنی این رشته نخ رو بگیریم و بافت بزنیم که بافتمون مثل یقه ست بشه. خب این قسمت ها رو میبافیم. ببینید پس از این یه رشته نخ باید نختون رو در بیاریم و ببافیم. خب من الان رسیدم به این قسمت از بافت. آخرین پایه ما از اینجا این 2 زنجیره رج اول هست. میایم ما بین 2 زنجیره و این پایه، یعنی این وسط رو یه دونه پایه در میاریم و میبافیم به این صورت. برای رج بعد دوباره 2 زنجیره میزنیم، نخ رو دور قلاب میندازیم، کار رو میچرخونیم. از اولین پایه، یعنی از همینجا شروع به بافت میکنیم و این رشته نخی که به سمت داخل کلاه هست اون رو به صورت بافت پای متوسط میبافیم. کل بافت کلاه به این صورته. حالا این رو تا اندازه که سر رو پوشش بده
به این روش یعنی رفت و برگشت با بافت پای متوسط و شیاری، یعنی این رشته نخ بیرونی رو میگیریم و بافت میزنیم. به همین روش تا اندازه دلخواه میبافیم. برای خانم‌ها اصولا بین 30 تا 33 سانته، برای آقایون 35 و برای بچه‌ها هم با توجه به سنشون خب متغیر هست. اینطور باشه که سر رو پوشش بده. بافت هم به این صورته. وقتی چند رشته ببافیم مدل خودش رو کاملا نشون میده. این قسمت ها رو ببافیم تا بریم قسمت بالای کلاه رو وصل کنیم. ببینید عزیزان، من قسمت بالای کلاه رو بافتم و بافت من 32 سانت شده. خب حالا باید این قسمت بالای کلاه رو به هم وصل کنیم. اینجا میخوام یک تکنیکی بهتون یاد بدم که قسمت گوشه کلاهتون، یعنی این قسمت حالت تیزی نداشته باشه و آموزشش برخلاف کلاهودیایی هستش که قبلا بهتون دادم. قبلا من بهتون گفتم قسمت ها رو میتونیم با سوزن وصل کنید. این یه قسمت رو حالت کج بدوزید که این قسمت هم حالت تیزی رو نداشته باشه. ولی توی این پست میخوایم با هم یک روش متفاوتی رو یاد بگیریم. ببینید شما این قسمت آخر کار خب باید 8 تا یا 6 تا پایه جدا کنید، یعنی تعداد پایه ها زوج باشه. من از اینجا شروع به شمردن میکنم. از این پایه 1 2 3 4 5 6 6 تا پایه من جدا میکنم، یعنی از همین خونه‌ای که مارکر قرار دادم روش میشمارم. 1 2 3 4 5 6 پایه ششم اینجا میشه. مارکرم رو روش قرار میدم. حالا برای وصل کردن کلاه رو به این حالت پشت رو میکنم. خب قلابم رو دوباره وارد نخ میکنم از سمت روبرو. اینجا ما 2 تا پایه داشتیم، 2 تا زنجیره داشتیم که معادل با یک پایه بوده. داخل زنجیره دوم قلاب رو وارد بافت میکنیم. نخ رو از داخل زنجیره و از داخل نخی که روی قلاب داریم ردش میکنیم. اینجا رو دقت کنید، ما میایم 2 تا گندمی از این طرف و دقیق از سمت روبرو هم ما 2 تا گندمی داریم. از سمت روبرو این 2 تا گندمی رو هم میگیریم. در نهایت 4 تا رشته نخ روی قلاب داریم که با پایه بست به هم وصلشون میکنیم. اینجا حتما سعی کنید سایز قلابتون بزرگ بشه. اگر مثلا با 4 بافتین همین قسمت رو با 4 هم وصل کنید، ولی اگر نختون احیانا ظریف بوده مثلا با 3 بافتین، برای وصل کردن حتما از قلاب شماره 3.5 استفاده کنید که کارتون جمع نشه. ما دقیق از این طرف پایه میگیریم و از سمت روبرو پایه ها روبروی هم هستن. این 4 تا رشته نخ رو با پایه بست به هم وصل میکنیم. این قسمت ها رو وصل کنید تا برسیم به اینجا که مارکر قرار دادیم. خب من این قسمت ها رو وصل کردم، رسیدم به اینجایی که نشانگر قرار داده بودم. نشانگر ما از سمت داخل بوده. من نشانگر رو خارج کردم، دوباره از همین طرف روی بافتم قرار دادمش. خب ببینیم ما 6 تا پایه جدا کرده بودیم. حالا میایم پایه ها رو با هم یکی میکنیم. این 2 تای اول نخ روی قلاب میمونه، 2 تای دوم نخ روی قلاب میمونه، 2 تای سوم. اگر بخواید دیگه هیچ تیزی از قسمت پشت کار نداشته باشین، یک مقدار بیاین پایین تر، یعنی از اینجا نخ رو از زیرش عبور بدین. حالا این نخی که جلوی قلاب هست رو به صورت همزمان از داخل بقیه نخ ها به این صورت عبور بدین. یک پایه از این قسمت ببافین که کار جمع بشه. دیگه الان قسمت پشت کار حالت تیزی رو نداره. ببینید پشت رو کنیم کار رو. ببینید یک کمی کج شده دیگه، اون حالت تیزی رو نداره. خب من کلاه رو میذارم روی سر مانکن که نتیجه کار رو بهتون نشون بدم. ببینید کلاهودی ما به این صورت. یقه رو به سمت داخل کلاه برگردونید که به این حالت در بیاد. بعد میتونیم بذارینش روی سر. حالا من روی سر مانکن میذارم که متوجه بشیم به چه صورتی هست. ببینید به این صورت باید قرار بگیره.
حالا این قسمت رو اگر دوست داشته باشین که خب تا میخوره، مثل یقه اسکی میشه. یعنی به این حالت. لبه کلاه رو هم میتونین برگردونین به این صورت. این هم نتیجه کارمون. ممنون میشم که پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتری که در پیش رو دارین سابسکرایب کنین.